پیکر کمانداره که خیلی تو حجم کوچیک ساخته شده. اینم حدود 2700 ساله. تمدن ایلام نو مکشوف از غار کلمکار لرستان. و اینم پیکر یک عقاب و نقش برجسته شیر یالدار توی سنگ، قدمت هزاره اول قبل از میلاد. ارتفاع این از سطح کف رودخونه تا اونجا 10 متره. تصویر کشیدم. خب ما الان در لرستان و شهر خرم‌آباد هستیم. اینجایی که اومدیم قلعه فلک الافلاک در اول ورودی قلعه هستیم. اسمای دیگری هم داشته مثل قلعه 12 برجی یا دژ شاپورخواست. در زمان دوره قاجاریه یه سری الحاقاتی داشته، ولی دوره و تاریخ ساختش منسوب هست به دوره ساسانیان، شاپور اول، در واقع قرن سوم هجری. تاریخ ساخت قلعه رو مورخان اعلام کردند و این بنا مشرف هست به دره تاریخی خرم‌آباد که جزء اولین سکونتگاه‌های انسان بوده. اون روبروی من اگه دقت کنید در واقع شهر خرم‌آباد و بازار قدیمیشه که حالا بازار قدیمیشو میریم با هم میبینیم. و اون دره، من زوم کنم، دره خرم‌آباده که لرستانه که سکونتگاه نخست بشر بوده و تاریخی چندین هزار ساله داره که حالا ما بیشتر بحث امروزمون قلعه شاپورخواست، دژ شاپورخواست یا معروف به قلعه فلک الافلاک. میریم با هم ببینیم قلعه رو از نزدیک. و قلعه بسیار بزرگ، بلند، بر بلندای شهر و از نظر دفاعی بسیار مجهز بوده. حالا تا حدودی سنت ها و فرهنگ های مردمان لر در این قلعه به صورت موزه در اومده که آنها را میبینیم و تصویر میگیریم. این شهر خرم‌آباد در واقع از بلندای برج فلک الافلاک بسیار دیدنی و زیباست. وقتی وارد قلعه میشیم، اولین برجش در گوشه بنا بالا سرمون در واقع با صلابت و بسیار زیبا خودنمایی میکنه. و اون برج بغلی و این هم قسمتی دیگر از شهر که کامل شهر زیر پاتون رو میتونید ببینید. خب این ورودی قلعه هست که با معماری گنبدی و طاقی، معماری از اشیای قدیمی
خب این یک تقریبا شبستان اول قلعه است که ما کم کم وارد میشیم به سمت شاه. پشت بام حیات اول، حیات دوم و موزه ها در واقع. بعد ببین با سقف‌های خیلی بلند. قسمتی از فرهنگ در واقع اون خرمنکوب بوده که داشتن گندم و خرمن میکردن و اینجا کار صنایع دستی و اینجا یک مراسم، اینجا مراسم عروسی در واقع مردمان لرستان و ماکت ساختن و تصویر کشیدن و با موسیقی دهل و سرنا ببین همه رو بازسازی کردن. اونجا آشپز در حال قصابی و خورد کردن گوشت و آتیشی درست کردن و ایشون داره از مهمونا پذیرایی میکنه و اینجا در واقع دور برای که عروسی بیارن دارن رقص لوری انجام میدن و این هم عروس خانومه که روی اسب سواره و اینجا در واقع جایگاهی برای عروس در نظر گرفتن. خب این هم یک در واقع مراسم سوگواری است به اسم چمر یا چمر، در واقع مراسم سوگ یعنی داده شده. توی این مراسم در واقع زنان گیسوان خودشون رو میبرن و به اسب متوفی آویزون میکنن. ببینید این زنان همشون در حال بریدن گیس هاشون هستن. و جالبه این گاو برزایی که رو زمین کشاورزی کار میکنه که با وارونه کردن یوغ در زمینهای کشاورزی به نشانه همدردی کردن با خانواده عزادار. یعنی اون یوغی که رو زمین کشاورزی زمین شخم میزد اونو برعکس میکنن تو زمین به عنوان همدردی با اونایی که عزادارن و کسی رو از دست دادن. مراسم عزاداری مردمان لر. این هم نمونه ای از سنگ گورای لرستان هست. تو تاریخ های مختلف داره. این باید دوره اسلامی باشه حالا و دوره قبل از اسلام سنگا حکاکی کردن یا اینا دوره اسلامی میخوره. بله خطوط عربی و
مزار اونی که فوت شده بوده میذارن. انواع اقسام زندگیش هم یه خلاصه از زندگی متوفی رو روی سنگا حک میکنن. داره شکار میکنه، داره دنبال بز گذاشته، اینجا شیره که وارونه شده، اینجا یه مرغابی دستشه، حالا داره مهمونی میره جایی میره، اینجا یک در واقع شاهزاده‌ای بود باشه، حالا اینطوری که مشخصه اینها درختن و اونا صحنه شکار رو، اینم یه عده‌ای که دست هم دیگر گرفتن. و این سنگ بسیار تاریخی خیلی معروفه و این سنگی که بسیار زیباست، اینم در واقع دوره اسلامی بود باشه. حدودا بکنم یه تاریخ 1000 ساله داره این سنگ رد. این هم در واقع کارگاه نخریسیه که داره نخ برای سیاه چادر، اینا هم دارن سیاه چادر میبافن. و این دار قالی این هم نمونه از فعالیت زنان عشایر لرستان و در حال شیر درست کردن و مشک و حالا این نمونه ای از فواون داره میکوبه. اینا در واقع اتاقای داخل بله درود بر شما. پیکر کمانداره که خیلی تو حجم کوچیک ساخته شده. اینم حدود 2700 ساله، تمدن ایلام نو، مکشوف از غار کلانکار لرستان. و اینم پیکر یک عقاب و خرگوش. اینا هر کدوم قدمت 3000 ساله دارن. اینم تندیس پیکر شیر و گراس. ببینید من بکشم عقب، اون تیه کوچیک ببینید چقدر کوچیکه در واقع. این هم بشقاب جنس نقره، تمدن ایلام نو، حدود 2700 سال. این ظرف یک نوع جامه در واقع، این هم جنسش نقره است و این هم یک سینی نقره 3000 ساله. سر یک گاوه جنس نقره 3000 سال. سردیس اردک، نقش برجسته شیر یالدار توی سنگ، قدمت هزاره اول قبل از میلاد، توی لرستان توی کودشت کشف شده. گشتباری های دوره ساسانیه که گلبوتو نقشه بسیار زیبایی داره.
نه اطلاع نداری چرا؟ باری چرا؟ این نمایی از آجرکاری‌های قلعه فلک الافلاک و مساله کنم گچ و آهک بین آجرها، حالا بازسازی هم شده باشه. خیلی از این مساله قدمتش بسیار زیاده و ببینید با چه ظرافت و با چه چیدمان هندسه درست و قرینه علاوه کار کردن. سلام، درود بر شما. درود بر شما. درود بر شما آقا جان. حال شما خوبه؟ خداوند رسیده. سلامت باشین. ادویه‌های خوش رنگی. بفهمید. می‌خواستید چادر چه باید داره مالا همه چیز میشه کنید. اینا حنا هستن آره؟ این نه کیسه بالایی ها؟ چیزا حنا. حنا هنوز هم استفاده؟ این وسمه و حناست. این وسمه ها؟ آره. وسمه برای سیاهی. مثلا شما بخور موهات سیاه بکنید. آه. هنوز هم استفاده میکنن حنا برای مو. این ترازوی کوچولو چه قشنگه. به به، اینجا دیگه اصل عطاریه. یادش دیگه متیتون نگفتم. ولی است که دیگه میگم افتاد فورت یا
الو هم چه زنجیر الو خب در ظل جنوبی قلعه فلک الافلاک ما یه معماری بی‌نظیر داریم از دوره ساسانیان به اسم پل شکسته که در واقع این هم یکی از شکوه معماری ساسانیان بوده که روی رودخانه خرم‌آباد ساخته شده. خب این پل در واقع 28 تا خروجی داشت، 28 تا طاق بهش میگن. این طاقایی که میبینید به مرور زمان بر اثر در واقع اتفاقای طبیعی از بین رفته و دیگه ساخته نشده و تنها 5 تا طاق سالم مونده که در انتهای تصویر میبینید. حالا میریم اونجا اگه اشتباه نکنم 312 متر طولش بوده و 10 متر ارتفاع داشته و مساله این پلم از گچ و ساروج بوده، از قلب سنگای کف رودخونه استفاده کردن برای چیدمان و 1 2 3 4 5 تا ورودی طاق خروجی طاق سالم مونده که حالا خوشبختانه اینا رو میراث فرهنگی حفظ کرده. این الان در بستر رودخونه است. البته رودخونه الان رودخونه ای نیست که تهدید کنه. سالیان سال بعد خشکسالی هایی که بوده رودخونه خشک شده و خالی از آبه. ببینید چه زیباست. این 5 تاش وسط رودخونه سالم مونده و میره تو انتها. حالا کم کم میریم به نزدیک پل که نحوه چیدمان و اینا رو نشونتون بدم. ما در واقع چون بحث قلعه فلک الافلاک رو تو این مستند لحاظ کردیم، در ظل جنوبی قلعه و از همون دوره ساسانیان اثری که در نزدیکی قلعه بود این پل شکسته بود. البته آثار باستانی زیادی هست که تو یک مستند نمیشه به همه پرداخت و گفتیم این پل شکسته رو به خاطری که به قلعه نزدیک بود بگیریم. این یه قسمتیه که پل در واقع شکسته شده. از اینجا
این هم مسئله که استفاده شده. اینجا مثلا یه خروجی بوده، این هم یه ستون بوده، اونجا هم یه خروجی بوده و این الان من زوم کنم این هم یه ستون دیگه بوده که اینا شکسته شدن تا اون ستون بعدی. و در کنارش یه دریاچه زیبایی احداث کردن که بسیار زیباست. همینطور که می‌بینید این رودخونه دیگه رودخونه ای نیست که آب فراوان داشته باشه، ولی در زمانی که این پل احداث شده مشخص بوده رودخونه بسیار پر آبی بوده که همچین بنایی رو لازم دیدن در بستر رودخونه احداث کنند. ارتفاع این از سطح کف رودخونه تا اونجا 10 متره و اگه اشتباه نکنم 312 متر طول این پل هست که سنگ و گچ و ساروج در واقع مسئله